بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. دوستان عزیز، بینندگان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما سروران گرامی قرار داریم در برنامه زیبای شگفتی های آفرینش. خداوند متعال بشریت را به شکل عام آفریده است تا خدای خود را بشناسند و به طاعت و بندگی از او بپردازند و خاصتا مسلمانان را در کتابهای آسمانیش و آخرین کتابی که قرآن عظیم شان است بیشتر و بیشتر در رابطه به جهان و آفرینش جهان و کائناتی که در این جهان هست خداوند متعال ما را امر کرده است که در او باندیشیم و در او تفکر بکنیم. ببینین خداوند متعال به نیکوترین شیوه انسان را خلق کرده است، وی را بالاترین کرامت بخشید و هستی را برایش مسخر کرد تا سبب تمایز و برتری وی شود. این چیز یکی از نعمتهای خداوند است که بالای انسان ارزانی فرموده است. اولی است که خداوند انسان را یک مخلوق مکلف در روی زمین آفرید. دوم، به او زیبایی داد. سوم، خداوند این مخلوق را برتری و تمایز داد در بین دیگر مخلوقات و کائنات. لذا خداوند متعال به همین مخلوق این جهان را مسخر ساخت. یکی از تمایز انسان است که خداوند این جهان را برایش مسخر ساخت. این جهان با تمام بزرگی و با تمام پهناوردیش خداوند ایره برای انسانی که مخلوق خیلی ضعیف و ناتوان هست ایره برایش مسخر ساخت. این یک نوع تمایز هست. وقتی که خداوند متعال برای بعض مخلوقاتش مخلوق دیگر را مسخر می سازد، این به معنای تمایز هست، برتری هست، فضیلت هست. ببینید شما دوستا، در شریعت اسلام ما در احکام شرعی خیلی مسائل داریم. اگر به او دقت بکنیم ما را به یک جهان دیگری می رساند که او جهان ماوراء الغیب هست، جهان غیبی هست، خداوند هست و دیگر مخلوقاتش است که از دید ما پنهان هست. در احادیث آمده است، میگه خصوصا در ابواب دعاها و اذکار، یکی از دعاهایی است که وقتی که انسان سفر می کند در قدیم زمان و در عصر فیلی و در عصور آینده، مثلا در عصرهای قدیم یا زمانهای قدیم خداوند وسایل ترانسپورتی را اسب بود، شتر بود، الاغ بود، قاطر بود، فیل بود و دیگر حیوانات که توسط عظیمی حیوانات انسان ها خودشان بالاش سوار می شد و از یک جای به دیگر جای انتقال می یافتند و بارهای سنگینشان را هم توسط عظیمی حیوانات چی می کرد؟ حمل و نقل می کرد. در حدیث آمده است یکی از دعاهایی که وقتی که انسان بالا یکی از مرکب ها سوار می شود می نشیند این دعا را بخواند که سبحان الذي سخر لنا هذا و ما كنا له مقرنین و انا الى ربنا لراجعون. یعنی دعای چیست؟ که ثنا و صفت و پاکی مر خدای راست که همین مرکب برای ما مسخر ساخت. سخر لنا هذا، همین مرکبی که ما بالایش سوار میشیم که اگر اسب است یا شتر هست یا الاغ هست یا قاطر هست یا فیل هست، این را برای ما مسخر ساخته است. و ما كنا له مقرنین، در حالی که ما توان از این را نداشتیم که این را برای خود مسخر بسازیم. پس تسخیر الهی است که این مخلوقات قوی را در خدمت انسان ضعیف
قرار داده است. این یک نوع چیز تمایز هست. این یک نمونه بود که خدمت شما عرض کردیم، نمونه حسی، نمونه حسی که او را ما میبینیم هر وقت و با او تعامل داریم. در عصر فعلی مثلا وسایل ترانسپورتی چی است؟ طیاره و هواپیما است، یا موتر و ماشین هست، یا مترو هست، یا ریل هست، یا کشتی های بزرگ پهناوری هست. وقتی که در همین وسایل هم ما می نشینیم یا سفر میکنیم، باید همین دعا را بخوانیم که سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين و انا الى ربنا لراجعون. یعنی خداوند است که برای ما مسخر ساخته است. حتی در سوره ابراهیم ما داریم دوستا، در اواخر سوره ابراهیم که خداوند متعال فرموده که و سخر لكم الفلك لتجري في البحر بامره و سخر لكم الفلك لتجري في البحر بامره. خداوند ذات است که همین کشتی بزرگ برای شما مسخر ساخته است تا به امر خداوند در این آب حرکت کند. پس کجاست عقل انسان؟ این انسانی که از خداوند منکر هست، کجاست آن انسانی که عقلش را قفل نموده هست، از او استفاده نمی کند؟ اگر کم انسان از عقلش استفاده کرد و دی فکر کرد که همین کشتی بسیار سنگین و ثقیل و بزرگ و پهناور چطور در این آب غرق نمی شود؟ اگر ما یک سنگچل کوچک یا سنگریزه کوچک یا یک جسم کوچک، یک سوزن که حجمش به 1 گرم هم نمی رسد، این اگر در آب پرتاب کنین در قعر آب می رود، پایین می رود، فرو می رود. چرا کشتی فرو نمی رود؟ کشتی هایی است که هزاران انسان حمل می کند، کشتی هایی است که هزاران تن مال از یک جای به جای دیگر، از یک کشور به کشور دیگر نقل میده ولی غرق نمی شود. به معنی است که خداوند این را برای ما مسخر ساخته است. خداوند آب را گفته است که کشتی را غرق نکو، پس غرق نمی شود. این معنی تسخیر است. پس یکی از تمایز انسان که خداوند او را نسبت به دیگه مخلوقات تمایز داده است، برتری داده است، و چیز ایست که جهان برش مسخر ساخته است. جهان با این بزرگیش، اگر آسمان است او را سقف قرار داده است، اگر آفتاب یا خورشید است او را در وقت صبح طلوع می کند و در وقت مغرب و شام غروب می کند. این در خدمت ما و شما است. انسان ها برای ما نور می دهد، برای ما حرارت می دهد، برای ما انرژی می دهد، برای دیگر مخلوقات نباتات از او انرژی می گیرن. این چیز این آفتاب هست. خداوند این را مسخر کرده است که از این ساعت تا این ساعت باید طلوع بکند و زمین را روشن بسازد، گرم بسازد، به مخلوقاتی که در روی زمین زندگی می کند انرژی بدهد. در شب مهتاب طلوع می کند. مهتاب دیگر خصوصیات ویژگی های دارد که او را خداوند برای ما مخلوقات چی کرده است؟ مسخر ساخته است و دیگر مخلوقات. پس تسخیر بعضی مخلوقات برای انسان دلالت به تمایز انسان می کند که این انسان خداوند برش یک جایگاه خاصی داده است. این را در بین دیگر مخلوقات خداوند تمایز و برتری داده است. از این انسان خداوند پیامبر می سازد، از این انسان خداوند پیامبر می فرستد و پیغمبری می باشد که مقامش حتی از فرشتگان بالا می رود، همانند رسول الله صلی الله علیه وسلم. وقتی که ما میگیم که اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله، ببینین اول کلمه توحید هست، دومش اثبات رسالت هست. چرا خداوند متعال نام پیغمبرش را با نام خود یک جای ذکر می کند؟ به خاطر فضیلت این مخلوق، فضیلت این انسان که نامش محمد صلی الله علیه وسلم هست. همچنان دوستا خداوند متعال به انسان نعمت عقل
را ارزانی داشت و بر فطرت او را آفرید که به سوی کمال سیر کند. به سوی کمال چی کند؟ سیر کند. یعنی خداوند در سرشت ما انسان ها خیلی صفات زیاد را گذاشته است. اول بزرگترین نعمتی که در وجود ما انسان است عقل است، که عقل بهترین وسیله چیست؟ فهم و درک و شناسایی خوب و بد هست. وقتی که ما یک چیز خوب از بد جدا میکنیم، بهتر از بدتر میشناسیم، این به اساس عقل هست. به اساس عقل هست. این پیشرفت و ترقی و تکنولوژی امروز در تمام جهان به اساس عقل هست. اگر شما دیده باشین، یک نمونهش خدمت شما عرض کنم دوستا، مثلا اسب هست یا گاو هست یا دیگر حیوانات، میمون هست، از بد و خلقتش تا آل بمو مسیر قدیم خود روان است. تمام حیوانات به مو شکل سابقه خود روان هستند، مثل که نسل گذشتهشان زندگی کرده، نسلهای فیلیش هم زندگی میکند و نسلهای آیندهش هم تا روز قیامت زندگی میکند. اگر گاو هست، اگر اسب هست، اگر الاغ هست، اگر فیل هست، اگر شتر هست، اگر زرافه، آهو یا حشرات مثلا مرچه ها هست یا زنبور عسل هست و یا حیوانات بحری، ماهی های مختلف، نهنگ است، دیگر حیوانات، این مخلوقات غیر انسان تمامشان یک نواخت زندگی میکنن. چی است؟ یک نواخت زندگی میکنن. چرا؟ به خاطر است که خداوند به همون اندازه شعور برشان داده است که اونها زندگیشان چی است؟ میخورن، مینوشن، زندگی میکنن بس. اگر شما حیوانات درنده دیده باشین، شیر هست، پلنگ هست و ببر هست یا مثلا دیگر حیوانات درنده که گوشت میخورن، وقتی که یک حیوان شکار میکنه او را میخوره، از او استفاده میکنه، وقتی که سیر شد دیگه علاقه نداره که شکار بکنه. خصوصا در فیلم های مستند شیران اگر دیده باشین، یک گله از شیران می آین، زندگی میکنن، یک شکار میگیرن و او رو میخوره. مثلا گاو شکار میکنه، یک الاغ شکار میکنه یا دیگر حیوانات. وقتی که او رو خورد سیر میکنه، که سیر کرد آرام خواب میشود یا آرام میگیرد. تنها انسان است که در بین تمام مخلوقات به مرور زمان ترقی میکند، پیشرفت میکند، از عقل خود استفاده میکند. هر نسل آینده نسبت به نسل گذشته خدا برشان برتری داده است. به اساس چی؟ به اساس عقل. انسان امروز تا انسان دیروز فرق میکند. نسل امروز تا نسل 100 سال قبل خیلی فرق میکند. 100 سال قبل انسان چه قسم زندگی میکرد و فعلا به چه شکل زندگی میکند و شاید 100 سال بعد شکل دیگری زندگی داشته باشند، بهترتر باشند، وسایل جدید، تکنولوژی جدید رو اونها کشف بکنن. این عقل است، نعمت عقل است که خداوند بر انسان داد و انسان از او استفاده میکند. در عین وقت خداوند متعال در انسان فطرت را آفرید که به سوی کمال سیر بکند. در عین وقت خداوند متعال در وجود ما انسان ها فطرت را آفریده است که ما باید به سوی کمالیات حرکت بکنیم، به درجه تکامل برسیم، توقف نکنیم. توقف نکنیم در تمام ابعاد، در تمام ابعاد زندگی. مثلا در بعد زندگی انسان میخواد که به مرحله تکامل برسد، پیشرفت کنه، ترقی بکند، سهولت‌های زندگیشان بیشتر شود. همچنان در مسائل تکامل عبادی خداوند از انسان خواسته است که در ابعاد معنویات و روحانیات هم انسان باید به مرحله تکامل برسد، توقف نکند. چرا در اسلام ما را تشویق کرده است که
ما باید در مسائل عبادت توقف نکنیم، باید بیشتر و بیشتر چی کنیم؟ کوشش بکنیم و زحمت بکشیم تا به یک مرحله بسیار پیشرفته برسیم. مثلا میبینین در اسلام بعد از کلمه شهادت نماز فرض است، 5 وقت نماز باید ادا شود. بعد از نمازهای فرضی ما یک نماز دیگر داریم که او رو سنت میگوین. در سنت ها باز 2 نوع است، سنت مؤکد است، سنت غیر مؤکد است. بعد از نوافل هست، بعد از مثلا نماز تهجد است، قیام اللیل، نماز شب. این نمازها کلش عبادات تکاملی هست که انسان به یک مرحله بسیار بلند میرساند و انسان عروج میدهد که باید انسان به مرحله تکاملی برسه. توقف باید نکنی. اگر شما شب خیزی دارین، امشب 2 رکعت نماز خواندین، فردا شب 4 رکعت بخوانین، پس فردا شب 6 رکعت بخوانین، بیشتر و بیشتر. اگر شما امروز 1 جزء قرآن تلاوت کردین، فردا 2 جزء تلاوت کنین، بیشتر و بیشتر، توقف نکنین. اگر شما امروز 1 درهم نفقه کردین، فردا 2 درهم، 3 درهم، 1 میلیون درهم. این چیزی مسئله تکاملی هست. حتی در مسئله عبادت انسان باید توقف نکند، پیشتاز باشد، پیش قدم باشد. خداوند متعال از پیامبر، از فامیل یا خانواده پیامبر که به نام زکریا علیه السلام بود و فرزندش یحیی علیه السلام بود، در موردشان میفرماید که انهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. انهم كانوا يسارعون في الخيرات. این خانواده نبوت که زکریا علیه السلام هست و یحیی علیه السلام هست و دیگر فرزندانشان است و دیگر اعضای فامیلشان است، یکی از ویژگی هایشانی بود که یسارعون فی الخیرات، در کارهای نیک میشتافتند. یکی از دیگر مسابقه داشتن، توقف نداشتن که چی بکنن؟ که توقف بکنن که مسئله تمام شد. نه خیر، پیشتاز بودن یکی از دیگرشان. این چیزی سیر تکاملی در بعد عبادی هست که مسلمان ها حتی در بعد عبادی هم باید کوشش بکنن که به سیر تکاملی بکنن، سیر تکاملی بکنن و بسیار یک مراحل بلند برسن، در اوج عبادت قرار داشته باشند تا به خداوند متعال نزدیک شوند. این از همان سرشته که خداوند متعال در وجود ما انسان آفریده است تا ما انسان ها پیشرفت و ترقی بکنیم و این جهان را آباد بسازیم. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه وسلم.